این روزا بحث انتخابات داغه و نامزدهای انتخاباتی هم دارن به مردم درباره حل مشکلات مسکن یه قولا و یه وعده هایی میدن. تو این ویدیو میخوایم راجع به این صحبت کنیم که چه وعده‌ای و چه تغییری در مسئله مسکن و املاک کشور قابل انجامه و چه شعارهایی اگر داده بشه احتمالاً قابل اجرا نخواهند بود. برای تولید مسکن مثل هر کالای دیگه‌ای نیاز به یک سری زیرساخت داریم. زیرساخت‌های تولید مسکن در واقع در 5 شاخه هستند. اولیش انرژی که از همه مهمتره، یعنی گاز و برق اون املاک رو بتونیم تأمین بکنیم. دومی آب، سومی امکانات رفاهی مثلا مدرسه، بیمارستان، پارک‌ها و بوستان‌ها، جاهای تفریحی. چهارمی شغل، یعنی تا فاصله 50 کیلومتری ساکنان اون منطقه بتونن شغلی پیدا بکنن. و آخری هم مسئله حمل و نقله. حالا حمل و نقل جاده‌ای، اتوبوس داشته باشه، مترو داشته باشه، آدما بتونن به راحتی رفت و آمد کنن از محل کارشون به منزل یا اصلا برای مسائل رفاهی از خونه خارج بشن. به وضوح می‌بینیم که برای حل مشکل مسکن تهران شهرک‌هایی مثل پردیس، پرند، چیتگر و خلاصه حاشیه تهران، حتی اندیشه و شهریار و ورداورد و گرمدره تونستن کمک بکنن تا یه حد زیادی قیمت‌های داخل تهران رو تعدیل بکنن. خیلی از کسانی که نمیتونستن تامین هزینه کنن واسه اجاره ملک در تهران از تهران خارج شدن. بخشی از سرمایه‌گذاری‌هایی که در املاک انجام میشه، سرمایه‌گذاری‌های خردتر به حاشیه تهران رفتن و اینا اقدامات درستی بوده که هر دولتی انجام داده و درش نقش داشته دستش درد نکنه. وقتی این 5 تا مورد رو تأمین کردیم، مسئله بعدیمون فقط میشه جایابی و تغییر کاربری، که وقتی تغییر کاربری دادیم پیمانکارهای مختلف و سرمایه‌گذاران مختلفی میتونن بیان با توجه به اینکه یه سری زیرساخت تأمین شده شهرسازی و شهرک‌سازی بکنن. حالا اون پیمانکارا میتونن دولتی باشن، خصوصی باشن یا حتی خارجی باشن، مثلا چینی و ترکیه‌ای، و هیچ مشکلی هم برای کشور به وجود نمیاد. خیلی هم عالیه. اما چه وعده هایی اگر بدیم در واقع حرف مهمی نزدیم و احتمالاً هم قابل اجرا نیست. شماره 1 به مردم بگیم که سازنده خارجی میاریم، مثلا چینی، و برای ما ملک میسازه. او هم وقتی بخواد ملک بسازه نیاز به تأمین یک سری زیرساخت داره که بتونه شهرک سازی بکنه، وگرنه تفاوت عمده‌ای با سازنده ایرانی نداره جز اینکه او مثلا با سرعت بیشتری کار میکنه. دومی این که به مردم بگیم ما قیمت ها رو کنترل خواهیم کرد، مثلا قیمت گذاری بر بازار اجاره یا بازار خرید و فروش ملک خواهیم کرد. بازار اجاره خودش یه قیمت گذاری ذاتی و طبیعی داره. ببینید هیچ موجری صاحب خونه ای نمیتونه بره خارج کشور مستاجر وارد بکنه به کشور. وقتی میاد یه قیمتی میگذاره باید یه مستاجری پیدا بشه و اگر قیمتش رو منطقی نذاره و همخوانی با عددی که کارآمد برای مستاجران نداشته باشه این ملک، هیچ کس اجارهش نمیکنه. کما اینکه میبینیم تو بازار این اتفاق هم میفته و همین مسئله باعث شده که الان حباب قیمت به وجود بیاد. یعنی قبلا ملک‌ها 1/5 قیمت فروش رهن میرفت، الان داره 1/9 1/10 رهن میره و این به خاطر اینه که مستاجرین با توجه به توانایی پرداختشون میتوانند قیمت بازار را کنترل بکنند. اما قیمت گذاری بر خرید و فروش ملک با توجه به اینکه بخش بزرگی از ساخت و ساز و همینطور خرید و فروش در بازار املاک توسط سرمایه‌گذارها انجام میشه، به محض اینکه حرفش رو بزنیم که میخوایم قیمت گذاری کنیم و این سرمایه‌گذارها و سازنده‌ها حس کنن این حرف جدی داره گفته میشه، از بازار تلاش میکنن که خارج بشن و این به همه بدنه بازار املاک ضربه خواهد زد، از جمله مصرف کننده، از جمله مستاجر، از جمله خریدار، و ملک جدید ساخته نخواهد شد و ای بسا بسیاری از این سرمایه‌گذاران این پولا رو میبرن خارج کشور، دبی، قبرس، و آسیب بزرگی به کل کشور میخوره، نه تنها بازار املاک. از طرف دیگه قیمت ارزشمندترین سیگنال در هر بازاری. اینو شما نباید از تولید کننده بگیری. قیمت واقعی کمک میکنه که تولید کننده بفهمه چه وقتی باید وارد یک بازار بشه و چه وقتی باید خارج از یک بازار بشه، سرمایه گذاری نکنه. سومین وعده‌ای که اگه بگیم احتمالاً شدنی نیست این هست که بگیم ما میخوایم بازار املاک رو با مالیات کنترل کنیم. البته مالیات گرفتن از هر بازاری خیلی هم کار سختی برای دولت نیست. منتهای مراتب مسئله اینه که هزینه مالیات همیشه میاد رو قیمت تمام شده ای که
مصرف کننده و خریدار و مشتری داره میپردازه. حتی اگه مالیات بر عایدی سرمایه باشه، عموماً واسطه ها و دلال ها چون حرفه‌ای این کار هستن میتونن از پرداخت خیلی از اعداد و ارقام به واسطه های مختلف، سند عادی و قولنامه و غیره، از پرداخت مالیات فرار بکنن و دردسر میمونه واسه خریدار نهایی که با قیمتی که به علت مالیات بالا رفته است روبرو میشه. ارادتمند شما، سعید زمانی، کارشناس املاک.